با دردها و بیماریهای خود خداحافظی کنید. سلامت و آرامش خود را در محصولات کاملا گیاهی میترا هلت بجویید. محصولات میترا هلت برای پیشگیری از ابتلا به بیماری ها از کودکی تا کهنسالی همراه شما است. ارسال به تمام نقاط دنیا. آرامش و سلامت خود را در دستان دکتر میترا زکریایی بجویید. تلفن سفارش 415-450-50-44 میترا هلت www.mitrahealth.com. هر کجا هستید آرامش را به زندگی دعوت کنید. جوانی و زیبایی حق شماست. من دکتر میترا زکریایی برای رسیدن به یک زندگی شاد، آرام و سالم همراهتان خواهم بود. با درودی به زیبایی غنچه های بهاری، مخصوصا بهار نارنج، و با سپاس از شما که با لبخند زیبا و شیرینتون به این برنامه توجه میکنید و روح و انرژی مثبت به این برنامه میدید. من میترا زکریایی هستم و امروز روز پنج شنبه ساعت 10:30 صبح که این برنامه رو شما دارید به طور مستقیم از تلویزیون تصویر ایران در کالیفرنیا میبینید. بازپخش این برنامه روزهای شنبه و دوشنبه ساعت 5 بعد از ظهر، البته باز به وقت کالیفرنیا میشه که به وقت ایران میشه صبح زود، و این وسط هم چندین بار برای به زمان ایران این برنامه رو پخش میکنم. به هر حال باز هم هنوز سال نوه، هنوز عیده، هنوز اون روحیه مثبت و لبخند شیرین و انرژی مثبتی که و گرمی رو که به خاطر عید تو شما به وجود اومده هست، تو روحیه همتون، همه با لبخند حرف میزنین، مخصوصا موقعی که به هم دیگه میگین سال نو مبارک، با لبخند میگین و با لبخند جواب میگیرین، و این حالت رو تا جایی که میتونید ادامه بدید. سعی کنید این حالت مثبت، این انرژی زیادی که تو وجودتون هست هی بیشتر و بیشتر بشه و زمانش بیشتر باشه، یعنی 13 عید که روز یک شنبه است تموم نشه. خب اینو این نگه دارید برای خودتون، چون هم خودتون سالمتر میمونید هم اطرافیانتون لذت میبرن. سلامتی شما برای من اوله. به هر حال روز 13 عید هر جای دنیا که هستین مواظب خودتون باشید. میدونم هم شلوغه، میدونم پارک سخته، میدونم به هر حال مواظب خودتون باشین، مواظب بچه ها باشین مخصوصا، که با شادی برید و با شادی به سلامتی برگردید. مسئله رو که باید عنوان کنم، تا یه چند هفته دیگه، دو هفته دیگه حداکثر، برنامه های من، تمام برنامه های من در یوتیوب خواهد بود. میتونید برید تمام برنامه هامو ببینید. فکر کنم حدود تا الان فکر کنم حدود 55-56 تا رو میذارن و همینطور هر بار اضافه میشه، و در تیکه هاشم در فیسبوک میترا هلت هست و همینطور توی اینستاگرام، پس تو همه اینا میره و میتونید راحت با منم راحت تر تماس بگیرید. شماره تلفن منم که هست اینجا 415-450-50-44، آمریکاست، کانادا نیست، کبک 514 است، من 415 هم شماره سان فرانسیسکو هم. به هر حال خواستید با اون شماره تماس بگیرید، و ایرانی های عزیز، هموطنان عزیز که از ایران زنگ میزنید، لطف کنید شماره تلفنتون و شهری رو که دارین زنگ میزنین رو پیغام بذارید. حداقل این کارو بکنید، حداقل شماره تلفنتون رو بذارید رو مسیج. حتما نباید انگلیسی صحبت کنید، شما میتونید به هر زبونی صحبت کنید از لنگ است که من بفهمم، چون من گوش میدم، فقط من گوش میدم. خب اولین چیز راجع به کلسیم باز هم سوال بود. بله کلسیم، نه تنها کلسیم، هر ماده ای رو، هر موادی رو، هر ویتامین رو، هم املاحی رو که میخواییم بخورید، مخصوصا املاح جذبش مشکله، باید حتما
کلسیوم باید لیکوید باشه، هر چیزی. من ببینید 90% چیزایی که بهتون میدم ساپلمنت های من لیکویده، قطره است، چون سریع جذب بدنتون میشه. باید لیکوید باشه اولش، باید مگنزیوم توش بیشتر از کلسیوم باشه دومش، سومش باید ویتامین دی 3 برای جذب کلسیوم به صورت قطره تو هر قاشقتون اضافه کنید. یادتون باشه خود این هیچ احتیاج نیست داشته باشه، چون داشته باشه نداشته باشه فرق نمیکنه، چیزی ویتامین دی نمیگیرید. خب این هم از این. و بعد باید حتما تخمیر سبزیجات رو که میگم فرمنت کردن رو درست کنید که ویتامین K توی خوبی بگیرید. تازه اینا همه جمع بشه یک کلسیومی تا جایی که میشه بهتون برسه. جذبش فوق العاده مشکل خانم آقایون، اگر درست نباشه ناراحتی های کلیه بسیار زیادی میاره، جمع میشه این سنگ میشه. حالا تو کلیه بره راحتی میفهمیم سنگ کلیه گرفتیم، میتونه تو کبد جمع شه، میتونه کنار قلب جمع شه، میتونه کنار سینه جمع شه، میشه یه سنگ، میشه لای مفاصلمون جمع بشه، میتونه تو مغزمون جمع بشه، آلزایمرز بیاره. پس بنابراین خیلی مهمه مواظب باشید هر چیزی رو که میبینید و یا میشنوید که خب کلسیم خوبه، نرید بای وان گت وان فری بخرید. خواهش میکنم. درود بر شما، بفرمایید. الو دکتر بیتا، های شما. خیلی ممنون، روزتون بخیر، بفرمایید. بانو به عید شما مبارک. مرسی، بفرمایید. من واقعا با اجازه تو دو سوال از شما دارم. بفرمایید. یکیش که موهای سر که سفید میشه ارسی یا خیر، بعد از این ما میریم تو مغازه ها از این ماست های میوه که دارن میزان شکرش چقدر پس؟ مرسی، سوال خوبیه، خیلی ممنون، تشکر. مرسی، خیلی ممنون، بازم تشکر از شما. خواهش میکنم، خدا نگه دارید. مرسی، خیلی ممنون از شما. مرسی، درود بر شما، بفرمایید. درود بر شما و نوروز خجسته باد بر شما و همه همکاراتون که در تلویزیون هستن. مرسی. میخواستم دو تا سوال داشتم، یکی این که میخواستم ببینم که شما نظرتون راجبه برنج که آب کش میشه چیه؟ آیا آب کش شدنش باعث میشه نشاستش فقط بره یا اینکه ویتامیناش تمام میره، چجوریه؟ یکی این که برای لوزالمعده چه غذاهای مفیده که لوزالمعده رو تقویت کنه؟ چشم، حتما. مرسی از تماستون، خواهش میکنم. در مورد سفید شدن مو که گفتید ارثیه، بله یه مقدار زیادیش ارثیه، همونطور که جنس مو ارسی، پرپش بودنش، صاف بودنش، فر بودنش، کم پش بودنش، بله البته که ارسیه. خب ولی میتونه انوایرمنت و نوع غذاتونم و رسیدن به مو هم روش اثر بذاره، ولی مقدار زیادیش ارسیه. در مورد ماست میوه گفتید، کاملا مخالفم. اصلا تا جایی که میتونید، حتی اگر بیماری قند ندارید، اگه بیماری قند دارید که اصلا از جایی که نوشته اسم ماست میوه ردم نشید، یعنی تا این حد. خب ولی اگر بیماری قندم ندارید، این چه کاریه که یه میوه ای رو که اصلا معلوم نیست از کجاست، به چه شکله، چقدر اون تو مونده، آیا میوه طبیعیه یا حرارت دادن و کمپوت و ایناست، بخورید؟ این چه اصراریه؟ ماست میوه دوست دارید؟ یه قاچه کوچولو، مثلا هلو، زردالو، گیلاس، هر چی که دوست دارید میتونین توش بندازید بخورید. 4 تا دونه هم بندازین تمام ماست پر میشه. پس ازتون خواهش میکنم که ماست میوه نخورید اصلا. حالا رو لبنیات یه مقدار زیادی مشکل داریم، حالا بیایید میوهش هم بکنید. خب برنج رو گفتین آبکش بکنید. برنج ویتامین نداره. کی گفته برنج سفید رو بیاین اولش رو اول حساب کنید؟ برنجش ویتامین نداره، هیچی، ویتامین بیرم از بین میبره تو بدن ما، نه؟ و یکی از خیلی جالبه، من این مسئله رو فکر کنم دبستان بودم تو کتاب جناب آقای دکتر جزایری خوندم، یکی از دانشمندهای خوب ایران هستن که در اون زمان گیاهشناس بودن، هم تمام درمان های طبیعی رو می کردن و تو کتابشون نوشته بود که برنج
ویتامین بی رو از بدن میبره و برای همینه با پیاز که میخورید اینو بهتون برمیگردونه. خب البته پیاز ویتامین سی بالایی هم داره، ولی به خاطر همینه پیاز خوردن خام، پیاز خام کسایی که میخورن و دوست دارن و حالا هرچی، اون حالت پس برنج ویتامینی نداره که با آبکش کردنش از بین بره. ولی بله خب آبکش میکنین مقدار زیادی نشاسته رو از بین میبره و خب برنج سبکتری میخواید، به سنگینی برنج کته نیست. بله این درسته. غذای لوزالمعده، غذاهای لوزالمعده غذاهای سالمتر و کم چربترن، غذاهایی که شیرینی توش نباشه. من هفته گذشته راجع به کبد چرب و آنزیم‌های کبد با شما صحبت کردم و گفتم که دشمن کبد شما چیه؟ شیرینیه. هر چیزی که تبدیل به شیرینی میشه حتی تو بدن. بنابراین برای لوزالمعده که انسولین ترشح میکنه برای شما فوق‌العاده فوق‌العاده مهمه که شما غذاهایی که شکر داره توش نخورید. این بهترین کاریه که میتونید بکنید. دیگه به غذای آماده و کنسروی و تو کن و توی جعبه و اینا اصلا نمیرسیم. درود بر شما، بفرمایید. الو، ببخشید صداتون نمیاد. درود بر شما، بفرمایید. الو، درود بر شما خانم دکتر. سال نوت مبارک، بفرمایید. سال نو شما مبارک باشه خانم دکتر. مرسی از خانم دکتر. ببخشید من دو تا سوال دارم. یکی اینه که آیا من تئوریت دارم، آیا سبزی کی میتونم استفاده کنم؟ در ضمن یه سوال دیگه من اینه که شما فرموده بودین قوره، من هر سال خودم قوره میگیرم ولی تا الان فکر نمی‌کردم که سم میزنن. از یه باقی میگیرم، نپرسیدن ولی شما سم پاشی میکنین یا نمیکنین؟ هر سال میگیرم استفاده میکنم، یک سال دارم. باغ بزرگه؟ بله باغش خوبه، نه زیاد. بله بزرگه، یعنی انگور میفروشه درسته؟ بله بله. بله الان براتون میگم. قوره رو میخریم میاریم بله. استفاده میکنیم تا بله. الان هم نمیدونستن که اینا، اصلا نپرسیدم شما فهمیدین حالا بله. دارم سوال میکنم که حتما. اینه هر چقدر بشوریم باز شما فرمودیم بازم هستش دمش. شما کجا زندگی میکنید؟ ما کانادا. کانادا هستید. تو آپارتمان زندگی میکنین یا تو خونه هستید؟ نه خونه هستید. خیلی خوب، الان براتون تعریف میکنم، همین الان. خیلی ممنون، سال خوبی داشته باشید. ببینید میگن خطو بگیرید تا قطع نشده. درود بر شما، بفرمایید. جانم سلام خانم دکتر، خسته نباشید. مرسی عزیزم، سالتون مبارک. سال نو شما. من سوالی داشتم، شما راجع به شکر و شیرنی اینا صحبت میکنید، آیا شیرنی خرما، کشمش اینا که خودشون طبیعی هستن، اینا هم اثر بدی رو بدن میذاره مثل هندوانه یا نه؟ بعد سوال بعدی من، این ازتون خیلی ممنون میشم. هفته پیش شما راجع به تمیز کردن کبد صحبت کردید، گفتین یه نصف لیوان آب پرتقال، یه قاشق زنجبیل و نصف لیوان روغن زیتون و یه چیز آخرش گفتین، من اونو نتونستم بگیرم. ممکن ازتون خواهشم اون آخر جمله آخرتونم بگیم برای من؟ بله. شما در یه سوال من بکنم ازتون، البته این سایزا رو که اشتباه گفتین کاملا، ولی در مورد خرما و کشمش شما گفتید بس. که سوالتون اینه که برای همه مردم یا برای اونایی که کبدشون ناراحته یا قند دارن، سوالتون در مورد چیه؟ نه نه، اونی که شما میگین برای لوزالمعده بده شیرنی و اینا، من مقصدم که شیرنی خورما، شیرنی مثلا خب خورما خیلی شیرینه بس. یا کشمش شیرینه، اونا هم بده که طبیعی هست یا نه؟ خب آیا شما سوالتون مخصوصا در مورد کسی که بیماری قند داره یا ناراحتی کبد داره یا اصلا یه سوال عمومیه؟ نه نه نرمال، مثل که شما همیشه میگین اصلا شکر خوب نیست. بله اون که بله بله. الان براتون جدا میکنم حتما. مرسی مرسی، خواهش میکنم، خدا نگهدار. خب ببینید برای تیروئید، بله تیروئید کمکار، کیل و اسفناج و تمام خانواده براکلی و اینا، شلغم و اینا خوب نیست، نخورید. اگه پرکار دارید اتفاقا بخورید. برای کمکار هرچی بهتر غذاهای دریایی،
در مورد قوره، شما که تو کانادا هستین و تو خونه زندگی میکنید، یه درخت کوچولوی انگور رو ببرید بکارید تو خونتون، به اندازه شما و تمام دوستاتون قوره میده. یه آب بهش میدین، زمستون هم که سر جای خودش میخوابه، کاری هم نداره، جایی هم نمیگیره، خیلی هم بزرگ نمیشه، قوره سالانه شما و دوستاتون رو میده. این از شما. ولی بله ببینید، و الا اگر اینا نزنن انگوری نمیمونه که ماها بخوریم. باید این سمو بزنن و خب اینا حساب این نمیکنن که ماها غوره استفاده میکنیم، اینا حساب این نمیکنن که اون انگوره. خب بنابراین اون سمو میزنن، سه ماه روش میمونه در مقابل نور. شما هر با هر چی بشورین از بین نمیره اون سم، هیچ چیزی اونو از بین نمیبره، حتی با آب قوی الکالاین که اکثر مواد شیمیایی رو از بین میبره اونو از بین نمیبره. ببینید سه ماه طول میکشه در به خاطر زمان و هوا و نور خورشید، این از بین میره خیلی راحت. حتی اونایی هم که میارن برای فروش مطمئنن خودشون نمیدونن، اونا میخرن و میارن چون ما دوست داریم میریم میخریم، خب پولی در میارن ازش، طبیعیه. بنابراین خواهش میکنم این کار رو نکنید. بهترین راهش اینه که از کسانی که دارن میفروشن بپرسید که از کجا خریدن، چون باقای بزرگ باید بزنن، باید بزنن، ولی مگر اینکه اون باغ برای غوره باشه، غورا رو همه رو بچینم بدم به مغازه تموم شد دیگه انگوری نیست، ولی اگه بخواد وایسه پرنده ها و حشرات اونو از بین میبرن. خب این از این. در مورد گفتین خورما و کشمش و اینا، ببینید چند مرحله دارن. اگر من هیچ ناراحتی ندارم، حتی چاقم نیستم، خب من خورما بخورم، کشمش بخورم، حتی گاهی اوقات شیرنی بخورم، گاهی اوقات نه هر روز با چای بخوام بخورم، ضرری به من آنچنان نمیزنه تا یه مدتی، مگر اینکه بدنم ریاکشن نشون بده. خب ولی اگر بیماری قند دارم، خب بله مطمئنن خوب نیست. اگر کبد چرب دارم مطمئنن خوب نیست. اینا چیزاییه که یکی از کارهایی که اون دفعه گفتم، ما شیرینی که میخوریم هی انسولین ترشح میشه، نه هی کبد میگه من انسولین نمیخوام، این انسولین که گوش نمیکنه، هی ترشح میشه، زیادی از حد ترشح میشه، خب این کبدم چربتر و چربتر میشه، از اون ور انسولینای ذخیره‌مون هم از بین میره. بنابراین لطف کنید، بله در حالت عادی اشکالی نداره، خرما بسیار هم خوبه و شیرینیش هم طبیعیه، بله این کارو، یا همینطور هندوانه بسیار نگید این حرفا، چون من خودم طالبی و خربوزه و اینا نمیتونم بخورم چون طبعم گرمه، هندوانه میخورم به دلیل اینکه خنک بدن رو دیهایدریت میکنه، از اون حالت یعنی مویست میکنه، آب رسانی میکنه به بدن، فوق‌العاده هم خوبه از تا زمانی که اذیتم نکنه. ببینید هر چیزی توی دنیا وقتی که به بدن شما یکی نمیخوره باید بذاریدش کنار. سیر یکی از معجزات خداونده، اینقدر مهمه و اینقدر خوبه و اینقدر برای هر ناراحتی کمکه. وقتی که شما سیر رو میخورید بدنتون خارش پیدا میکنه، فشارتون میپره پایین، جوش میزنین، گرمیتون میکنه و و و و مثلا گلوتون هم میگیره، دلیل نداره سیر بخورید، به شما نمیسازه، دلیل برای نیست که بد باشه. خب بنابراین هر چیزی که برای شما خوب نیست باید بذاریدش کنار، کاری نداشته باشین برای تمام دنیا خوبه. بدن شما نمیپسنده، بدن شما نمیتونه حذف کنه، بدن شما نمیتونه پردازش کنه، بدن شما نمیتونه جذب کنه، نخورید. همه با هم فرق میکنیم، ما هممون با هم فرق میکنیم. در مورد اونی که من گفتم، من نگفتم تمیزی کبده، به هیچ وجه نگفتم، و اندازه هاشم اونی که شما گفتین نبود به هیچ وجه، پس هر دوتا رو اشتباه گفتین. تمیزی کبد راه خودشو داره، روش خودشو داره، باید انجام بدید. من گفتم داشتم بر چیزهایی که برای کبد چرب خوبه، ازتون خواهش میکنم، البته من خودم هم امینم، ما اکثرا خیلی میخوایم وقتی که چیزی رو گوش کنیم تمام جمله رو گوش نمیکنیم، تا
تا اون جایی رو که دوست داریم متوجه شدیم بقیه رو گوش نمی‌کنیم. مغز ما بلاک میشه، نمی‌شنویم. ببینید، من گفتم کسانی که کبد چرب دارن، در مورد چربی کبد، چیزی که براش خوبه، داشتم میگفتم که روغن کرچک فوق العاده خوبه برای یکی از بهتریناست. اونم روغن کرچک نیست که تو مغازه معمولی برید بخرید، حتما باید کولد پرس باشه، یعنی حرارت داده نباشه، ارگانیک باشه، چه میدونم با حرارت هم چیز نگرفته باشن و فیلتر شده نباشه، تمام اینا رو داشته باشه، فوق العاده بهترینه. گفتم که بلال بدترینه، یا روغن های بلال بدترینه. جز به اینا گفتم چیزی هم که خیلی خوبه، کبد دوست داره، نگفتم کبد چیز تمیزی، اینه که نصف کاپ، یعنی یک چهارم، حتی یک چهارم نسبتشون به این، در مقابل هر یک چهارم اورنج جوس یعنی آب پرتقال و یک چهارم کاپ اورنج جوس باشه، نصف قاشق غذاخوری سیر سابیده، نصف قاشق غذاخوری هم جینجر سابیده باشه، نصف یک چهارم لیوانم روغن زیتون. این نسبتاش بود. گفتم اینا رو تو بلندر میذاریم، چند شب اینو با زی لیوان میخوریم، کمک میکنه به کبدتون. این شکلی بود که من بهتون گفتم. و خواهش میکنم کسایی که اینا رو نمیدونید و مطمئن نیستید به کسی ندید. هر چیزی هم که میخواییم بخوریم برای خودتون نگه دارین، مگر اینکه مطمئن باشین 100% که این اندازه ها و یه چیزایی که میگین درسته. نگید من اینو گفتم. خواهش میکنم این کارو نکنید. همینطور در مورد کلسیوم، همه میگن خب کلسیوم مایع، من گفتم که تو تلویزیون کلسیوم مایع، بقیه رو این همه 4 تا 5 تا قانون دیگه پشتشه هیچکی نمیشنوه، فقط اونو میشنوه. خواهش میکنم، در مورد خودتون اشکال نداره، ولی وقتی که به کسان دیگه میگین بله خیلی هم اشکال داره، برای اینکه مسئولیت رو دارین قبول میکنین. یه مسئله ای که بیشتر خانم ها و حتی آقایون هم هست براشون و سوال زیاد بود، گفتم که تو تلویزیون میگم و امیدوارم که گوش کنن، درباره مناپاز خانم ها یا یائسگی بوده. ما حالا دیگه میگیم مناپاز، ایرانم میگم مناپاز. این فقط برای خانم ها نیست، آقایون هم میشن بعد از یه سنی. سنش میتونه از 37-8 سالگی باشه بره تا 40-45-50-55. این سنش همچین مشخص نیست که سر 40 سالگی، سر 41 سالگی. بعضی ها اتفاقا به سن یائسگی میرسن، ولی این حالت هایی که الان توضیح میدم براتون 15 سال بعد شروع میشه. پس به خاطر همین میگم هر کسی یونیک، هر انسانی تمام بدنش، سیستمش، کار کردن، همینطور که اخلاقامون با هم فرق میکنه، سیستممون هم با هم فرق میکنه، برای همه نیست. در حال به اون حالت که رسید خانوم ها و آقایون، و همینطور که سرطان سینه فقط مال خانوم ها نیست، تعداد آقایون کمتره ولی میگیرن، یه چیزی نیست که فقط پروستاته که مخصوص آقایون و خانوم ها نمیگیرن. در این مورد بدن فیزیکلی، منتالی، اموشنالی تغییر پیدا میکنه آروم آروم. خب مسائلی که براش پیش میاد، نه اینکه برای همه اینایی که پیش میاد، اینایی که میگم نیست، باز هم تو هر کسی فرق میکنه. حالت دیپریشن هست، حالت ناراحتی هست، سنسیتیو بودن یا زود رنجی هست، ریختن موها، نازک شدن موها، چاق شدن و مود سوینگ پیدا کردن، نحوه غذا خوردن بد شدن، تمام اینا برای مناپاس است. و در مورد بعضی ها کنترل ادرارشون کمتر میشه و پوکی استخوان. و باز هم میگم پوکی استخوان در مورد خانم ها خیلی بیشتر از آقایونه. اینا به وجود میاد. حالا چیکار بکنیم که به وجود نیاد؟ اول از همه همونطور که گفتم لبخند شیرینتون رو که الان دارین برنامه رو تماشا میکنید، همین لبخند رو داشته باشید، یعنی روحیه مثبت خودتونه
که اون حالت دیپرشن و غم و سنسیتیویتی تو وجودتون، یعنی اون نیاد غلبه کنه به این حالت زیباتون. اجازه ندین، اجازه ندین، ببین همه چی دست خودتونه. اون حالت رو، یعنی حالت خنده، خوشرویی، اون احساس آمدن عید یادتون باشه تو شما به وجود بیاد و باشه. ورزشتونه، آب خوبه، دستگاه آب، راجع به آب که همیشه صحبت میکنم، آب خوبه، بعضی جاها بهترین آب رو داره، اصلا احتیاج ندارید. و گیاهانی که هست، ببینید میدونید که هورمون ها در بدن لولشون خراب میشه، میاد پایین، این آن بالانس میشه، نمیتونه توی حدی باشه، بنابراین این حالت ها به وجود میاد، لک صورت به وجود میاد، خیلی چیزا. سعی کنید تا جایی که ممکنه از خوردن هورمون پرهیز کنید. بله خیلی ها هستن میشینن میگن بله نه هورمون بخور، این چیزی نمیشه، ممکنه تو هر 5000 نفر یه اتفاق بیفته. خب ممکنه اون از کجا معلومه اون 5000 نفر مثلا من نباشم اگر اتفاق بعدی میخواد بیفته؟ خب پس بهتره که این کارو نکنم، خودم رو تو معرض اون ناراحتی قرار ندم. گیاهانی که گیاه خیلی زیاده، گیاهانی که میتونین بخورین چیک وید، بلک کوهوش، ویتکس، بعد یامز، بعد بورداک، همه اینا رو میتونین بخورین، که البته من اینو به صورت ایونینگ پرایم روز هست که میشه پامچال، اینو به صورت قطره دارم، من دوتا قطره است، فم سیلوره که تمام این قطره هایی که گفتم خیلی بیشتر از این توی این قطره هست، به اضافه هپی لاو. هپی لاو قطره از یک تک گیاه شروع شده، درست شده، که این تک گیاه درست مثل همون پارادایز نکتر که از تک گیاه و ادابتوژنه، این هم از گیاهان ادابتوژنه، یعنی هم گیاه اربه، هم اسید امینه است، هم ویتامینه به این شکله. و این برای خانم ها و آقایونه، برای منظم کردن هورمون هاشونه و همینطور هورمون های جنسی در مورد خانم ها و آقایون. به خاطر همین هم اسمش از هپی لاو، هم هورمون جنسی برای خانم ها میبره بالا، هم آقایون، مخصوصا در مورد خانم ها این عمل رو انجام میده. بنابراین اینا جزو قطره هاییه که بهتون میدیم و بهتون کمک فراوان میکنه. مسئله دیگه ای که میخوام دربارش صحبت بکنم راجع به کرومیومه. کرومیوم رو شما نمیدونم حالا اسمش رو شنیدین یا نه، کرومیوم یه عنصره که تو جدول مندلیف هست، یک جزو املاحه. سالها فوق العاده قدیمتر فکر میکردن سمیه، در حالی که تماممون احتیاج داریم. چرا؟ البته همیشه و بعد از اون ما اینا رو از خاک میگرفتیم، ولی چون الان موادی میزنن که اینا رو از خاک محو کردن و خاک دیگه مثل خاکهای قدیم نیست، خاک هم دیگه مثل خاکهای قدیم نیست، واقعا مثل خاکهای قدیم نیست و املاح نداره، چون ما املاح رو که بدن ما نمیسازه، ما باید از طبیعت بگیریم. خب طبیعت هم تو خاکه، خاک میده به گیاه، ما گیاه رو، ما میوه رو میخوریم، این املاح رو میگیریم از میوه‌جات، سبزیجات، ولی نداره، بنابراین کم داریم. هممون دیگه کمبود ویتامین، ببخشید، کمبود املاح کرومیوم داریم. دانشمندان معتقدن 90% انسان‌هایی که در کره زمین زندگی میکنن، ببخشید، 90%شون کمبود کرومیوم دارن و از این 90% 60%شون بیماری قند دارن. چرا؟ دلیلش اینه. حالا نگاه کنیم که کرومیوم چیکار برای بدن ما میکنه، چرا انقدر مهمه. کرومیوم به متابولیسم چربی ها، قند و نرمال کردن انسولین، بازو داشتیم صحبتشو میکردیم، کمک میکنه. بنابراین کسی که بیماری قند داره
یکی از عنصرهایی که کمه تو بدنش کرومیومه. مثلا همینه من برای شما کرومیوم میفرستم همیشه. خب کسی که میخواد لاغر بشه باید کرومیوم بخوره، ولی نه زیاد، میگم یه قاشق چای خوری میگم بخوری همیشه. کاری که میکنه به تیروئید کمک میکنه که سریعتر کالری رو در بدن بسوزونه. خب همین باعث میشه که چی؟ ما لاغر بشیم، کالری راحت‌تر سوخته میشه. ببین یه چیز، یه عنصر طبیعی در طبیعت و چیزی که ما کم داریم باعث میشه که این همین رفت پیدا میکنه دو مرتبه به مناپاز ما، که کرومیوم ما میاد پایین و ما چاق میشیم. کار دیگه ای که میکنه به سراتونین کمک میکنه. دیدیم بعضی همون هوس شیرینی داریم، همیشه هوس شکلات داریم، هوس چیزای شیرین رو همیشه داریم، همیشه داریم. علتش دوتاست، یکیش کرومیومه، دومی هم که گفتم انگل ها در بدن هستن، وجود انگل در بدن و کندیده ها باعث میشه ما همش هوس شیرینی بکنیم و همش فکر کنیم بخوایم غذا بخوریم، ولی اونو براتون میگم. در مورد کرومیوم پس به سراتونین در بدن ما کمک میکنه و فوق العاده برای قند مهمه. و اینو و میدونید یه بدی که داره اینه که خیلی سریع جذبش اولا خیلی سخته، به خاطر همینه که من لیکوید بهتون میدم که سریعتر جذب بشه. جذبش سخته و دفعش راحته، خیلی راحت از کلیه دفع میشه، خیلی راحت دفع میشه و سریع دفع میشه. به خاطر همین باید به شکلی خورده بشه که سریع جذب بشه و مهم نباشه. حالا ما خیالمون همیشه این نباشه که خب چون دارم اینو میگیرم پس کرومیومم در بدنم آماده است. نه، باید بدونیم که امکان این که دفع شده باشه هست در بدن ما. خب و دفینیتلی باز هم میگم برای کسایی که بیماری قند دارن کرومیوم یک عنصر خیلی خیلی مهمیه. یادتون باشه، خواهش میکنم. همیشه هم بپرسین از من. درود بر شما، بفرمایید. خسته نباشید خانم دکتر. درود بر شما جانم. من راجع به روماتیسم آرتروز میخواستم صحبت بکنم. این تلفن رو بکشم پایین، ببخشید تلویزیون. خلاصه میخواستم بگم راجع به روماتیسم آرترایتس. بله. چی کار باید بکنیم؟ شوهر من داره و از این دواها رو که بهش میدم سمه برای بدنش. از وقتی که یکی دو ساله داره اینو میخوره اصلا خیلی حالش بد میشه، زیاد از حد لاغر شده، اون موقع حوصله نداره. میخواستم ببینم آیا چیزی هست که جایگزین این دواهای شیمیایی بکنیم. شما کجا زندگی میکنید؟ ما ونکوور کانادا. خب الان براتون میگم. چشم، خیلی مرسی از تماستون. سال نوتون هم مبارک. به همچنین شما. ببینید یک، باید جایی که زندگی میکنید خشک، هرچی گرمتر و خشکتر باشه برای همه کسایی که ناراحتی های استخونی دارن خوبه. این اولیشه. ببین من یادمه، من جایی که بزرگ شدم نزدیک دریا بود، خب و اکثر خانوم ها و آقایون یه مقدار کمی سنشون میرفت بالا، استخون درد داشتن، دستاشون درد میکرد، کمرشون درد میکرد، زانوشون درد میکرد بیشتر از جاهای دیگه. چرا؟ چون مرطوب بود. واقعا انگار ما تو آب داشتیم زندگی میکردیم. مرطوب بود، درجه رطوبت بالا بود و این باعث دردهای استخوانی شد. اون حالت گرما رو نداشت. هرچه منطقه ای رو که زندگی میکنید خشک و گرم باشه ناراحتی های استخوانی کم پره. این یک. در مورد آرتروز و روماتیسم، وقتی که آرتروز اومد دیگه، نه من هی دارم بهتون میگم در مورد هیچ چیزی صبر نکنید. بیماری قند بگیرید، حالا پری دیابت هستین، حالا دیابت شدین، حالا به قرص رسیدین، بعد زنگ بزنین خب حالا ما چیکار کنیم. نه، کسی که تو خانوادهش حداقل بیماری قند هست یا خیلی هوس شیرینی داره فکر کنه که باید چیکار کنه. در مورد اینم همین، من مثالی که همیشه میزنم میگم مادر من آرتروز داره، من تمام فکرم همیشه اینه که چه چیزایی برای آرتروز خوبه، چه کارا باید کرد که اینو حالا که قراره بگیریم دیرتر بگیریم. اگه مثلا الان باید بگیرم خب 5 سال دیگه بگیرم بهتره که.
یا 5 سال دیگه قرار بگیرم 15 سال 10 سال دیگه بگیرم که بهتره. خب به این دلیله که من میگم حالا آرتروز رو گرفتین ایشون دارن متاسفم، ولی کارهایی که میتونیم بکنیم، یک، تا جایی که میشه غذاها رو غذای زنده بکنید. غذای زنده چیه؟ غذای زنده یعنی حیات داره، یعنی روح داره، یعنی سبزیجات و میوه‌جات، یعنی غذای خام، یعنی حرارت داده نشده. غذایی رو که شما بهش هر ماده غذایی رو حرارت بدین میمیره، حیات توش نیست دیگه، کشته شده. خب تا جایی که میتونید درصد غذاهای زنده رو ببرید بالا، حالا هر چقدر میشه، چه میدونم 70-30 بکنید یا 80-20 بکنید. خب این یکی از کارهایی که میتونید بکنید. جاتون رو که میدونم مطمئنم نمیتونید عوض کنید، به هر حال اونجا دارین زندگی میکنید. کار دیگه ای که میتونید بکنید، من اگه جای شما باشم و پیشنهاد من به شما اینه که اولین کاری که میتونید بکنید اینه که بدنتون رو تمیز کنید، به دلیل اینکه خیلی مواد شیمیایی گرفته شده. هر کسی که همه ما باید تمیز کنیم، همون به بدنمون بدهکاریم، مخصوصا اگه داروی شیمی میخوریم که سریع‌تر. اینو باید انجام بدید، نکنید توی این جاده زندگی بهرش هم باید بپردازید. خب پس بدنشون تمیز بشه. کاری که میکنم من که فوق‌العاده جای مواد شیمیایی رو که برای درد میخورید این اوکانه. اوکان فوق‌العاده کمک به درد میکنه. چرا؟ برای اینکه ضد درده. یکی از کاراشه کمک به کبد میکنه، کمک به معده میکنه، ولی کمک میکنه به درد. چرا؟ ضد ورمه، از ورم بدن جلوگیری میکنه، درد از ورمه. اینه. و همینطور مینرال که این از 44 تا یا 72 تا چند تا 72 تا مینرال توشه و اینو اسپری خوردنی نیست، اسپری میکنید و تمام جذب بدن میشه. هر جایی بدنتون درد میکنه اینو میزنید، ماساژ میدین. تازه غیر از این که برای پوست خیلی خوبه، کمک میکنه. به اضافه چند تا گیاه دیگه هست، اونا رو هم بهتون میگم. پرهیزتون هم داشته باشین، باید باش به قول معروف کجدار و مریض کار کنین، یعنی چیکار دیگه نمیتونین بکنین. آرتروز گرفتین تموم شد، روماتیسم گرفتین تموم شد، پوکی استخوان گرفتین تموم شد، یا آلزایمرز گرفتیم تموم شد. من تمام سعیم با شما اینه که حداقل تو اون حالتی که هست و نگه داریم بدتر نشه. اینا رو هم برای همین میگم که حالا با منم تماس بگیرید 415-450-5044 که بیشتر با هم در این مورد صحبت کنیم. بله، درود بر شما، بفرمایید. سلام خانم. درود بر شما. عید نوروزتون مبارک. برای شما هم همینطور خانم. بفرمایید. خوب هستی خانم دکتر؟ ببخشید میخواستم بدونم این کروموزیومو چطوری تهیه کنیم و چیگونه بخوریم. چشم. مرسی. حتما. حتما عزیزم. خدا نگهدار. درود بر شما، بفرمایید. درود بر شما خانم دکتر، عید شما مبارک باشه. عید شما مبارک. جانم. خیلی متشکرم. شما یه سوال دارم. این که یکی از بستگان رفته دکتر، بله. بعد گفته مثلا اگه آجیل بخوره سنگ سازه. این خیلی حقیقت داره خانم دکتر که آجیل سنگ سازه؟ چشم، الان براتون. بادوم، فندق، هر چی دیگه. یه سوال دیگه هم. این سبزیجات مثل کیل و نمیدونم آروگولا اینا سنگ سازه، اینا بدن خوردنش اگه بخوریم؟ بله الان براتون. خیلی ممنون. خواهش. درود بر شما، بفرمایید. درود بر شما. محبت بفرمایید که چه نوع غذاهایی هست که کرونیوم درش وجود داره؟ چشم، الان البته گفتم ولی چشم بازم میکنم. خواهش بکنم. در مورد غذاهایی که کرومیوم توش وجود داره گفتم باید سبزیجات باشه، ولی چون خاک دیگه یعنی خود سبزی نداره کرومیوم، سبزی جات میوه جات کرومیوم از خاک میگیرن، ولی خاک ما دیگه کرومیوم نداره. خب میکشنش، موادی میزنن که اینا سریعتر رشد کنن و بهتر رشد کنن. خیلی از مواد معدنی رو از بین میبرن که ما نمیتونیم بگیریم، کرومیوم یکی از اوناست. فقط نیترات رو میذارن یا چیزایی که فقط به رشد سریع گیاه کمک میکنه. ولی به چه شکل باید خورد، از کجا تهیه کنید، من دارم، میتونید زنگ بزنید براتون میفرستم. خیلی هم
به راحتی یه شیشه یه لیتری بزرگ، گفتم مقدارش هم یه چای خوری یا یه مربا خوری میخورید، فکر کنم یه دو سالی سه سالی بعد اینو نگه دارید. این چیزیه گفتم برای لاغر شدن و حل چربی در بدنتون فوق العاده کمک میکنه. نسکرومیوم. در مورد گفتین که سبزیجات مثل کیل و اینا آیا سنگ سازن؟ شما راجع به سنگ سازی زیاد صحبت کردین، به دلیل اینکه مثل اینکه کلیه کسی که دارین براش سوال میکنین کلیهش ناراحته. ببینید کلیه ای که سنگ سازه، خیلی از کلیه ها سنگ سازن، کلیه سنگ سازه، کیل سنگ نمیسازه. خب کیلو میخورین میجوین از بدن خارج میشه، اسفناج از بدن خارج میشه. کسایی که ناراحتی رو دارن خب بله باید مواظب باشن. حالا اینا چیکار میتونن بکنن؟ حداقل دو هفته یه بار، سه هفته یه بار تمیزی کلیه رو انجام بدید که من براتون میفرستم همتون، که به دارو نیست، عملش رو باید انجام بدین. به چه شکل انجام بدید؟ اون کارو میکنید دیگه، اون وقت راحت میتونید بخواید کلیه‌تون تمیز شده. اون اگرم سنگ‌های ریزی باشه یکی از چیزای خیلی مهم که سنگو حل میکنه و خورد میکنه پوست هندوانه است. با اینکه هندوانه خودش برای کسایی که بیماری قند دارن خوب نیست، ولی پوستش اتفاقا برای بیماری قند هم خوبه. پوستش، پوست سبزی که هست با یک کوچولو سفیدم روش، اینو بندازین تو بلندر، آبشو نگیرید، تو بلندر مخلوط کن اینو بخورین، سنگا رو خورد میکنه. خب خیلی چیزای دیگه هم هست که میکنه، گفتم اینو تو تمیزی کلی انجام بدین از بین میبره. آجیل در کل، وقتی که ما میگیم آجیل، مملو از پروتئین، مملو از ویتامین ای و ایناست. منظور اون بادوم و پسته و اینایی که بوداده است و بهش آب لیمو زدن و نمک زدن و خوشمزه هست نیست. خامشه. شما اگر خامشو بخورید نه، هیچ ناراحتی به وجود نمیاره. کسایی که ویژیتریان هستن میتونن تازه پروتئین زیادی ازش بگیرن. اونایی که گاوت دارن، یعنی بیماری دارن که گاوت به فارسی چی میشه؟ نقرس. کسایی که بیماری نقرس دارن اتفاقا براشون هم خوبه. خب چون خیلی از اونا دیگه نمیتونن گوشت بخورن، نه مرغ بخورن، نه ماهی، خیلی لیمیتد، فوق العاده کم باید اینا رو بخورن. پس آجیل برشون خوبه، ولی نه آجیل ترش و شور و خوشمزه بوداده. در این حال است که باشه اشکالی نداره، هیچ مسئله نیستش. بعد فکر میکنم گفتم در مورد غذاهایی که چه غذاهایی کرومیوم داره، گفتم چه غذا نیست که کرومیوم داشته باشه، ویتامین هم نیست، فقط در گیاه هاست. بله اگر شما خودتون خاک خونتون مثلا خاکی باشه که هیچ وقت جایی دارین زندگی میکنین، مزرعه هست، زمین بزرگی هم داره یا حیات بزرگ دارین، اگه اونجا سبزیجات میکارید، اگر اونجا میوه‌جات دارید، سبزی های اونجا رو که بخورین توش کرومیوم هست. ولی اگر همون سبزی رو بخواییم بیرون بخرید نه، نداره، به دلیل اینکه هیچ همه رو کشتن، تو خاک ها نیست دیگه نیست. برای همین 90% ماها کمبود کرومیوم داریم. همینطور املاح، بدن ما املاح رو کم داره، هممون میدونی چقدر ما مگنزیوم کم داریم؟ 20 سال پیش، 30 سال پیش، 50 سال پیش به این صورت نبود، برای که ما دیگه این املاح رو نمیگیریم از خاک، خاک دیگه املاح نداره. همه اینا رو باید به صورت ساپلمنت بخوریم. اونقدی هم که البته املاح بدنمون ترشح نمی کنه، درست نمی کنه، اینو بدونید. و ساختار بدن ما از املاحه. ببینید ما چقدر احتیاج داریم. ببخشید. ولی خب ویتامینا رو تا یه حدی بدنمون میسازه. و جذب مهمه. چیزایی که بدنمون جذب میکنه، سنمون که میره بالاتر، جذب بدن سخت‌تر میشه. خب به من گفتن کات. یعنی زمانمون تموم شده. اشکالی نداره. هفته آینده من با یکی از دوستانم قراره، اگه بتونن وقت داشته باشن ازشون خواهش میکنم، یک دموی راجع به دستگاه آب قراره انجام بدیم، اگر دوست داشته باشین. البته ششمه، تا الان
ششم می هم توی فرزنو همین کارو قراره. یه کنفرانسی هست که میتونید کسایی که توی فرزنو زندگی کنید میکنید میتونید حتما آگهیش به دستتون میرسه چون بچه ها توی فرزنو دارن این کارو میکنن. روز میشه شنبه بعد از ظهر توی جای خیلی قشنگ و خوب میشینیم دور هم صحبت میکنیم، یه دمو هم راجع به همین آب میکنیم و همینطور چیزای دیگه. هفته آینده هم همین. فعلا من شما رو به دستهای نازنین خداوند میسپارم. تا هفته آینده روزهای خوش همراه با خنده و قهقهه که صدای خندتون رو بشنوین. خدا نگهدارت. Say goodbye to your pain. Find your health and happiness in Dr. Mitra's 100% certified organic products. Dr. Mitra's products reduce the risk of multiple illnesses from children to the elderly. Ships worldwide. Leave your health and happiness in the hands of Dr. Mitra. Or reach us at www.mitrahealth.com. For more information or to order, please call us at area code 415-450-5044. आप कहीं भी हो, किसी भी हालात में हो, अपनी जिंदगी में सुकून और आराम लाइए। खूबसूरती और जवानी आपका हक है। आपकी जिंदगी के सफर में खूबसूरती और खुशहाली बांटने में डॉक्टर मित्रा ज़कारियाई हमेशा आपके साथ रहेंगे।